صلوات بلند عنایت بفرمایید. شما نگاه بکنید نشانش اینه 7 اکتبر بچه‌های حماس وارد با این وجود موشک‌ها و پهپادها رفت و اون اتفاق براش افتاد که افتاد. در مقابل تمام نظام سلطه ایستاد. این یک ابرقدرت جهانی است که ایران اسلامی به محوریت ولی خدا سر بلند کرده، در مقابل نظام سلطه ضربه‌ای صرفا نخواهند.